اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تمام قوم سلام پیش منم. چند روز پیش در پاسپورت آفیس واقع شده بود که گو بچه را ٹپ مونه. او بچه بعد از ٹپ خوردو سیده گیری سید رضا آقا مورا که آزاد امیدوار بود از حلقه پی بی 42 سوشل ورکر هم است مثل برار موریه پیش از او مورا اور سید رضا امو ټیم تمام مصروفیات خو یې لکه د مصروفیات خانه خورې لکه د که د زی بچه برای کار زی برای حق زی رایی موشه این بچه برار از موسته که د زی ناانصافی شده بود آقا رضا برای انصاف دلاو کدو که د زی شانه به شانه رایی موشه. باز اچانک میشنوی که رازینامه شده بوده. دکتر رمضان صاحب مینکل ازنا پیچپ کده رازنامه کراو کده بود. خوب گبسته رازنامه بسیار خوب است. کینه و بغض کار انسانان نیست، کار انسانان محبت است که یک دیگه اخت محبت پیش پای. لیکن از اول چری واقعه را مونن اور در رازنامه باید که سید رضا آن بورد گرفته میشد که او را نگرفتن. از چی وجه او را ایگنور کده، از چی وجه او را پیش نیشته باید ایش ما خبر ندارم. لیکن که توغ منی ویدیو را قصه را تمام چیزا را توغ منی باید سید رضا را آن بورد میگرفت. ای دیگه مسئله نموشه. اینالی یک رواج جور موشه مگه بیا اینا را ٹپ کنی بس د ذریعه دیگه شی موری د خانیش رازنامه منی یک رواج جور موشه. اگر این نفر پیش از ما میماد ما سنیتری پیپلز پارتی را مو گفتم د ذریعه زو مطلب برای ازنا یک قانونی دباو میوردی تا اینا طریقه کار خروست مکد اور برای ازمو مردم برای اهلیان کویتا برای اهلیان بلوچستان همیشه وری خوب مشودک. بعضم هم رازنامه شده خوب گبسته. لیکن هر کار یک طریقه کار داره. این کار شروعش غیر سیاسی بود تا آخرش غیر سیاسی بود. بسیار افسوس.